سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه یک قیمه بادمجون مجلسی فوق‌العاده خوشمزه و خوش رنگ و لعاب رو ببینیم. مواد لازم: گوشت خورشتی 300 گرم که من از گوشت گوسفندی استفاده کردم. لپه 150 گرم یا 3/4 پیمانه یا لیوان دسته‌دار فرانسوی. لپه رو من شستم و از 2-3 ساعت پیش گذاشتم خیس بخوره و 2-3 بار آبش رو عوض کردم. بادمجون 5 عدد که بهتر از بادمجونای قلمی استفاده کنید. تعدادش هم اگه دوست داشتید میتونید کم و زیادش کنید. 2 تا پیاز کوچیک یا یه پیاز نسبتاً درشت. پیاز داغ که اختیاریه و من برای تزیین میخوام ازش استفاده کنم. آموزش پیاز داغ مجلسی هم قبلا گذاشتم تو کانال. رب 2 قاشق غذاخوری پر، لیمو عمانی 100 عدد. اینم از روغن پیاز داغه که من جدا کردم و کمی داخلش زردچوبه هم داره. این روغن باعث میشه که خورشتتون خیلی خوشمزه تر شه. حالا بهتون میگم که برای کدوم مرحله قرار ازش استفاده کنیم. زعفرون دم کرده، نمک به میزان لازم که من از 2 قاشق چایخوری سرصاف استفاده میکنم. فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، پودر دارچین نصف قاشق چایخوری. اگه چوب دارچین هم داشتین میتونید از چوبش هم استفاده کنید. گوجه گیلاسی 10 تا یا 2-3 تا گوجه فرنگی نسبتاً کوچیک. خب برای شروع اول میریم سراغ خرد کردن پیاز و 2 تا پیاز کوچیک یا یه پیاز نسبتاً بزرگ رو نگینی خرد میکنیم. خب این از پیاز. حالا داخل قابلمه حدود 3 قاشق غذاخوری یا هر مقداری که خودتون دوست داشتین روغن میریزیم و اجازه میدیم روغن داغ شه. و بعد پیاز نگینی خرد شده رو اضافه میکنیم و تفت میدیم تا پیاز نرم و سبک شه. بهتر از پیاز خیلی زیادی استفاده نکنین، چون اگه بیش از حد از پیاز استفاده کنین باعث میشه مزه خورشتتون کمی شیرین شه. و اینکه پیاز رو بیش از حد با روغن تفت ندین که کاملا سرخ شد تاثیرش روی بوی ذوق گوشت رو از دست بده. خب حالا بعد اینکه پیاز رو تفت دادم و کمی سبک شد بهش گوشت رو اضافه میکنم و همراه پیاز تفت میدم تا رنگ گوشت تغییر کنه. بعد اینکه گوشت رو با پیاز چند دقیقه تفت دادم و رنگش تغییر کرد بهش زردچوبه و فلفل سیاه رو اضافه میکنم و دوباره تفت میدم تا بوی خامی زردچوبه گرفته شه. بعد حدوداً 1 دقیقه رب رو اضافه میکنم و همراه گوشت تفت میدم تا رب رنگ باز کنه و خامی رب از بین بره. تفت دادن رب باعث میشه که خورشتتون خیلی خوش رنگ تر شه، پس این مرحله رو حتما انجام بدید. بعد اینکه رب با همراه گوشت حدود 3 دقیقه تفت دادم ببینید چه خوش رنگ تر شده. حالا بهش آب جوش اضافه میکنم و در ظرف رو میذارم و اجازه میدم که گوشت کامل بپزه. توی این مرحله از آب جوش استفاده کنین چون الان دیگه مواد داخل قابلمه همه داغ شدن و نباید از آب سرد استفاده کنیم. حالا تا گوشت بپزه بریم سراغ بقیه کارا. قسمت سبز کلاهک بادمجون رو میگیرم اما کامل کلاهک بادمجون رو از ته جدا نمی کنم و میذارم یه کوچولو بمونه. و بعد بادمجون ها رو پوست میگیرم. من بادمجون ها رو برش نمیزنم چون قلمیان رو نمیخوام حین پخت له شه. فقط از وسط یه چاک میدم که نمک و طعم خورش به خورد بادمجون ها بره. ببینی این شکلی. شما اگه بادمجون قلمی نداشتین میتونین برش بزنین بادمجون ها رو. حالا بهشون نمک میزنم و میذارم تلخی بادمجون ها گرفته شه. همه قسمت ها رو نمک بزنین تا تلخی بادمجون ها گرفته شه و روغن کمتری جذب کنه حین سرخ کردن. حالا تا تلخی بادمجون ها گرفته شه بریم سراغ استفاده از روغن پیاز داغ برای تفت دادن لپه. این روغن همونطور که تو ویدیو پیاز داغ گفتم یه مقدار زردچوبه هم داره و فوق‌العاده خوشبو خوش‌طعم میکنه لپه رو. من لپه
لپه خیس خورده رو با این روغن حدود 4-5 دقیقه تفت میدم تا هم یه رنگ و مزه‌ای بگیره و همین که بوی زهم و خام یه لپه گرفته شه و داخل خورش وا نره و له نشه. فقط حواستون باشه که بیشتر از 4-5 دقیقه نباید تفت بدین لپه رو، چون تفت دادن زیاد باعث میشه که لپه دیرپز و سفت شه. حالا آب میریزم و اجازه میدم لپه ها کامل بپزن. میتونین لپه رو همراه گوشتم از همون اول کار بذارین بپزه، اما چون یه سری از لپه ها زودتر میپزن و یه سری دیر پزن، من ترجیح میدم که لپه رو جدا بپزم. خب بعد اینکه تلخی بادمجونا گرفته شد خشکشون کردم و حالا سرخشون میکنم. چون بادمجونا رو برش نزدیم و قرار درسته سرخشون کنیم، بهتره فقط دو طرف بادمجون رو سرخ نکنید و دور تا دور بادمجونا رو سرخ کنید تا ظاهر بهتر و جذاب‌تری داشته باشن. ببینید من دور تا دور بادمجونا رو سرخ کردم. اینم از بادمجونای سرخ شده خوش رنگه. یه نکته‌ای هم در مورد لیموها بگم. من لیموها رو از وسط نصف می‌کنم که اگه داخلش کپک زده بود خورش رو بدمزه نکنه. هستاش هم جدا کردم. حالا روی لیموها آب جوش میذارم یه 20 دقیقه داخل آب بمونن تا تلخیشون گرفته شه و خورش رو تلخ نکنن. خب الان دیگه گوشتمون کامل پخته و چقدرم خوش رنگ شده. حالا وقتشه که بهش نمک اضافه کنیم. نمک رو همیشه بعد پخت گوشت اضافه کنید تا گوشت دیرپز نشه. بهش پودر دارچینم اضافه میکنم و یه هم میزنم. و بعد بهش لپه پخته شده رو اضافه میکنم و اجازه میدم با در بسته حدود 10-15 دقیقه بپزه تا لپه ها طعم داشتن. بعد حدوداً 10 دقیقه لیمو رو اضافه میکنم و از این مرحله به بعد حرارت رو کمتر میکنم و میذارم با حرارت ملایم 10 دقیقه دیگه بپزه تا لیموها نرم شن و خورش کم کم جا بیفته و روغن بیاد روی سطح خورش. از این مرحله به بعد به صورت رفت و برگشتی و آروم هم بزنید خورشت رو تا روغن بیاد روی خورشتتون. میبینیم با حرارت ملایم چه خوب خورشتمون جا افتاده و خوش رنگ و لعاب شده. حالا بهش زعفران اضافه میکنم. زعفران رو سعی کنین همیشه مرحله آخر اضافه کنین تا عطر و بوش از بین نره و بیشتر حفظ شه. گوجه رو اضافه میکنم. اگه از گوجه بزرگتر استفاده میکنین میتونین نصف کنین گوجه رو. حالا بادمجونای سرخ شده رو میچینیم روی خورشتمون. لیمو گوجه رو کنار بزنیم و بعد بادمجونا رو بزنیم که له نشن گوجه و لیمو. بعد اینکه بادمجونا رو گذاشتیم یه گوشه ظرف، حالا از آب و روغن خورش بریزین روی بادمجونا تا طعم و رنگ بگیرن. حالا در ظرف رو میذارم تا دوباره با حرارت ملایم یه 10 دقیقه بپزه تا گوجه ها بپزن و طعم همه موادمون به خورد هم بره و خورشتمون دیگه کامل جا بیفته. توی این مرحله میتونین پیاز داغ هم بریزین روی بادمجونا یا روی سطح خورشتتون یا مثل من نگه دارین برای تزیین ازشون استفاده کنین. خب اینم از نتیجه خورشت قیمه بادمجون مجلسی و خوشمزه ما با یه رنگ و لعاب بی‌نظیر. امیدوارم شما هم درست کنین و نوش جان کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنون که همراهیم کردین. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین و کانالمو سابسکرایب کنین تا اگه ویدیوهای جدیدی گذاشتم با خبر بشین.